سلام علیکم خدمت استاد کاوه عزیز. من میخوام تجربه خودم رو از درگیری در دنیای ماورا و مشکلات ماورایی داشتم خدمتتون بیان کنم و طوری خلاصه تر میخوام توضیح بدم. خیلی نمیخوام طولانی بشه و حاوی نکات خیلی مهمیه. فقط اون نکاتی که میگم شما ازتون خواهش میکنم که تخصصی تر بررسی کنین. داستان از جایی شروع میشه که من از بچگی متاسفانه درگیر مشکلات ماورایی بودم و بازم متاسفانه خانواده‌ام خیلی جدی نگرفتن این مسئله رو و این مسئله مون تا مدت‌ها که من بزرگ شدم. همینجوری باش دست و پنجه نرم می‌کردم. هر از گاهی به میگفتن این جن داره و نمیدونم زود عصبانی میشه، کسی نمیتونه باش حرف بزنه و گوشه‌گیر بودم از همون اول. با دوستای خودم یا با همسنای خودم خیلی سر و کار نداشتم و این مسئله باعث شده بود که بله بگن این جن داره. قضیه مون تا سن 22 سالگی من که من مهاجرت کردم اومدم سمت اروپا و از همینجا دیگه داستان شروع شد. من قبلش متاسفانه نماز و اینا من نمیخوندم، یعنی ذکر میگفتم ولی نماز نمیخوندم، قرآن میخوندم ولی نماز نمیخوندم. همین که اومدم توی اروپا یه مدتی شروع کردم به نماز خوندن و اینا. از همون روزی که من شروع کردم به نماز خوندن مشکلات متعددی برام پیش اومد، هم توی اتاقی که بودم یا توی خونه‌ای که بودم اتفاقات عجیب غریب میافتاد، خواب راحت نداشتم، هر از گاهی سایه میدیدم، هر از گاهی هم خودم خیلی اذیت میشدم، حالم ناخوش بود کلا. و مسئله 2 سالی از این قضیه رد شد که من نماز می‌خوندم و هی داشتم اذیت می‌شدم. به فکر این افتادم که یه دعانویس پیدا کنم ازش بپرسم که داستان چیه، جریان چیه، من چرا اذیت میشم، من که نماز می‌خونم، من که با خدام ذکر میگم، پس چرا باید من اذیت بشم توی خواب. و یه دعانویس از اقوام پدرم بودن، سنشون هم خیلی بالاست و ایشون برام یه دعا نوشت که بالا دعاش قرآنی بود، حالا تا حدی آیات الکرسی بود. من دعاشو باز کردم ببینم چیه و اونو موکلش می‌نوشت. یعنی خب ایشون خانواده‌ام میشناختن از خیلی قبل و میگفتن که بله ایشون جن داره، به اصطلاح موکل داره و اون موکلش گفته بود که بله ایشون درگیر موجودی هست و این دعا باید همیشه همراهش باشه و دعا رو باید همراه با موم و یه حجاب حالا چرمی یا پارچه سبز باشه حتما توی گردنم باید میبود، همیشه توی گردنم میبود. حالا غیر از مواقعی که دوش می‌خواستم بگیرم یا دستشویی می‌خواستم برم من از خودم جدا می‌کردم، در غیر اون همیشه با من بود. بعد اینکه دعایشون رسید به دست من حالم خوب شد. واقعا چند روزی که این دعا دستم بود همراهم بود خیلی حالم خوب بود و احساس می‌کردم خیلی سبک شدم و اینا، حالم خیلی خوش بود. بعد یه چند روزی مشکلاتم شدیدتر شروع شد و خیلی شدید شد تا حدی که دیگه اصلا خواب نداشتم، نمیتونستم کلا بخوابم. تا صبح مجبور بودم بیدار باشم، لامپو باید روشن می‌ذاشتم حتما. اگه می‌خوابیدم انگار که مثلا یه 7 8 تا حالا موجود مثل گربه، حالا سنگینیشون در حد یه گربه بگم، از سر کولم بالا می‌رفتن و من قشنگ اینا با تمام وجودم حس می‌کردم. بعد اینکه شروع می‌کردم به خوندن قرآن و به گفتن ذکر آیه و اینا یکم سبک می‌شدم، باز که دوباره می‌خوابیدم از خواب بیدارم می‌کردن. متأسفانه من این مشکلمو با خانواده‌ام در میون گذاشتم، دیدم کار خاصی از پیششون بر نمیاد و برادر بزرگتر من حالا میگفت من موکل دارم، میگفت من یه لشکر دارم و اینا. من ازش کمک خواستم، گفتم تو که میگی من لشکر دارم و جن دارم و اینا، پس بیا مشکل منو حل کن. و این مشکل من دقیقاً از شب‌های شنبه شروع می‌شد، یعنی شب جمعه که فرداش باشه شنبه، از ساعت 11 شب تا 5 صبح، تا موقعی که من حالا پا می‌شدم نماز صبح رو می‌خوندم، درگیری ادامه داشت و خیلی منظم این قضیه تکرار میشد، خیلی منظم، یعنی حتی سر ساعت این قضیه تکرار میشد. می اومدن سراغم و اذیتم می‌کردن. بعد اینکه من این مشکل رو با برادرم در میون گذاشتم، گفت باشه من حلش می‌کنم و سنگین شدی به من زنگ بزن. من همین که احساس سنگینی می‌کردم زنگ می‌زدم به این، بعد میگفتن آره چند تا از جنامو فرستادم اونجا که اذیت نشه. بعد میگفتم اینطوری که نمیشه، والا یه شب دو شب 10 شب بالاخره باید یه راه حلی داشته باشه. بعد با جنش حرف می‌زد، میگفت که چیکار باید بکنیم. جن میگفت من اینجام هستم که مثلا اون جنایی که میان من اذیت میکنن نه. بعد یک ساعتی بگم دوباره من اذیت میشم، دوباره به زنگ میزدم گفتم دوباره دارم اذیت میشم، دوباره به موکلش میگفت چرا تو اومدی اینجا، پس قرار بود اونجا باشی، نذاری اینا بیان. بعد میگفتم اینا کیه، میگفت ولش کن بگم شاید حالت خوب، حالت دگرگون بشه، یعنی منظورش این بود که شاید بترسه. بعد میگفتم من که حالا درگیرم با اینا، اگه می‌خواستن کاری کنن که تا حالا کرده بودن پس بگو چیه. بعد بهم گفت که آره شو تو توی اون اتاقی که هستی جای ایناست، یعنی خونه ایناست، تو الان مزاحم شدی، اونجا نماز می‌خونی و صدای اذان و اینا پخش میشه، اینا اذیتن، دارن اذیتت می‌کنن که اینجا رو ترک کنی بری، برو جای دیگه برای خودت پیدا کن. خب نمیشه الان توی حالا عزیزانی که توی اروپا هستن زندگی می‌کنن میدونن یه خونه پیدا کردن چقدر داستان داره، مشکل داره، حداقلش باید 6 7 ماه بگردی تا بتونی یه اتاق برای خودت پیدا کنی. منم که خب جدید اومده بودم، امکانات زیادی متاسفانه نداشتم، مجبور شدم برم خونه دوستان بخوابم. گفتم حالا حداقل جامو عوض کنم شاید بهتر بشم. رفتم خونه دوستان خوابیدم، متاسفانه اونها به مشکل من دوچار شدن. یعنی که یکی از دوستان اون شبی که من اونجا بودم دیدم داره اذیت میشه، من تا صبح نشسته بودم داشتم اینایی از خواب بیدارش می‌کردم چون که تو خواب ناله می‌کرد. بعد گفت که آره از وقتی تو اومدی مثلا من یه موجودی خیلی بزرگی می‌بینم، یه 7 8 10 تا کوتوله‌تر، خیلی کوچیک‌تر، حد نیم متر بگم، مثل بچه حالا 1 ساله یا بچه 1 2 ساله، حالا همچین چیزی. گفت که دور و برش اونا میان از سر کول من بالا میرن، بعد که اون بزرگ میاد همشون میترسن میرن. بعد اینا تو آوردی. گفتم نه من چه از کجا آورده باشم، به اونا نگفته بودم که من توی خونه خودم مشکل دارم میترسم و اینا. بعد اینا دیگه فهمیدن که بله من مشکل دارم. یه چند وقتی دیگه مجبور شدم سمت اونا نرم که اونا اذیت نشن. بعد جالب بود که توی خونه اونا آدم نمازخون نبود، یعنی کسی نه نماز میخوند نه اهل
ذکر آیه و اینا بود و همین مسئله باعث شده بود که من هر جا میرفتم اهالی اون خونه اذیت میشدن با من. یعنی بعداً من فهمیدم که بله اینا اماره مکان بودن و اون جنی که با من بود با اینا درگیر میشد. وقتی اینا درگیر میشدن من اذیت میشدم به اصطلاح. چیزی بگم میدیدم، یعنی توی حالت عادی خیر چیزی نمیدیدم، ولی با تمام وجود احساسشون میکردم. بعداً که یکم داستانم پیچیده‌تر شد، وقتی چشامو میبستم، خصوصا وقتی میخواستم بخوابم، میدیدم با اشکال مختلف، با شکل و شمایل مختلف. حالا نمیدونم شکل اصلیشون چه جوریه، ولی اون چیزایی که من میدیدم حالا نصف انسان بودن، ولی خب میشد تشخیص بده که بله اینا آدمیزاد نیستن. بالاخره یه مشکلی بود توی اون چهره و ایناشون. این به داستان یکی دو سال دیگه هم ادامه داشت. یعنی جمعاً 4 سال بود که من با این مشکل دست و پنجه داشتم نرم می‌کردم. وقتی دیگه من از برادرم شاکی شدم، گفتم تو چرا زورت نمیرسه، میگه من یه لشکر بامه و نمیدونم قبیله‌شون هم سرخپوستن و حالا من که تخصصی نداشتم در این موارد، ولی می‌خواستم بهمون بگم که چرا زورش نمیرسه، چرا میتونست مشکل منو حل کنه. بعد از اینکه من ازش شاکی شدم، گفت که من یه چند نفری رو میشناسم، داریم زود کار می‌کنیم که مشکلاتو برطرف کنیم. حالا این جنی که با من بود مؤنث بود، یه خانم بود، خانم جوونی بود. حالا خانم از اون پیرزنا که نمیدونم حالا میگن اوموسوپیان نمیدونم اینا نبود، یه خانم جوون بود، محجبه و چهرهش بگم 70% انسانی، حجاب، یعنی فقط صورتش معلوم میشد، تمامش حجاب بود و سیاه پوش، ولی لباسش سیاه بود، یه لباس بلند سیاه، ولی خیلی به انسان شباهت داشت خیلی. بعد میگفت که این محافظ تو، ما اگه من اینو مثلا باش بجنگم ردش کنم اون بقیه میان اذیتت میکنن. گفتم من محافظ نمیخوام، اگه این همه آدم دارن دور برم زندگی میکنن، مگه جن دارن همشون، اینا ردش کن بره. حالا این برادر من زورش نمیرسید، ولی خودش هم توش نمیشد که بگه من زورم به این نمیرسه، چون موکلاشو وقتی میفرستاد اون جنه موکلاشو میزد، یعنی قشنگ لطو پارشون میکرد، فرار میکردن، ولی توش نمیشد که بگه بله من زورم نمیرسه. تا اینکه خواهرم بنده خدا توی ایران خب خیلی نگرانم بود، یه خانم دوانویسی رو پیدا کرد سمت بندر گناوه بوشهر، اسم کوچیکشون نمیدونم، ایشون به من تصویری زنگ زد توی واتساپ و گفت که بله من دور و برتون میبینم، او چه خبره فلان، یه 100 تا الان دور و برت و باید مشکلت حل بشه، باید 2 تا گوسفند باید سر ببریم و برای سفره پهن کنم. حالا من نمیدونستم این سفره پهن کردن چیه، گفتم با این کار مشکلم حل میشه، گفت که بله مشکل 100% با این کار حل میشه. یه پولی از اینجا براش فرستادم و گوسفند اینا رو الان نمیدونم دیگه گردن خودش، من ندیدم چیزی که برای من فرستاده باشه که بله من خریدم یا نه. گفت که آره ما الان 2 تا گوسفند برات خریدم و سفره پهن کردم، باید یه پارچه سفید پهن کنی روی زمین، قرآن بذاری، گلاب بذاری و یه چند تا عود روشن کنی و چشاتو ببندی و بشینی فقط تمرکز کنی و به هیچی نگاه نکن. من چند شب این کارو کردم، دیدم هیچ جوابی نداد، یعنی حتی هیچ احساس نمی‌کردم. بعدا فهمیدم که بله ایشون داشت احضار می‌زده و می‌خواسته اون جن رو وارد بدن من کنه، ولی وارد بدن من نمی‌شد. می‌خواستن باهاش صحبت کنن، حرف بزنن، اون به اصطلاح پا نمیداد بهشون که بیاد حاضر بشه، گولشون می‌زد اکثرا و منم نمی‌دونستم که واقعا این منظورش چیه، می‌خواد چیکار کنه. بعد گفت که اگه دوستی آشنایی چیزی داری بهش بگو بیاد بغل دستت بشینه، از انگشت بزرگه پای راست تا با دستش محکم بگیره. من از این ور ذکر میگم، احتمال داره که برای چند دقیقه یا حالا حتی 1 ساعتی بیهوش بشی و یکی حتما باید دور و برت باشه که ازت مراقبت کنه و اینا. خب من واقعا هیچ نمیدونستم چی بشه. چند باری که این کارو انجام دادم دیدم فایده نداره، بهش گفتم کارت نتیجه نداد، منم دارم اذیت میشم هر شب و اون پولی که به من دادم اونها لطفاً پس بده، چون گفته بودی که ظرف 1-2 هفته من مشکلات رو حل می‌کنم. الان بیشتر از 2 ماه شده که من با شما آشنا شدم و مشکلم هی داره بیشتر میشه مشکلم. خلاصه ایشون منو بلاک کرد دیگه، جواب نداد. از اونورم که خواهرام اینو می‌خواستم برن شکایت کنن اینا، گفتم جهنمو ضرر ولش کن. حالا اون میدونه و بالاخره جوابگوی اعمالش هست که شرایط بعد من داشت استفاده می‌کرد. اون رد شد رفت، 1-2 تا دوانویس دیگه پیدا کردم خودم، بس که مشکلم زیاد بود، فقط می‌خواستم یه جوری از این مشکل فقط خلاص بشم. نمیدونستم واقعا پیش دوانویس رفتن چقدر ضرر داره. دوانویسایی که پیدا کردم اکثر همشون یک اتفاق نظر نداشتن. یکی میگفت سحر، یکی میگفت نمیدونم سحر سیاه، یکی میگفت جادوی سیاه، یکی میگفت همزاد شیطانی داری، یکی میگفت نمیدونم برات افسون جدایی زدن و فلان. همینا فقط برامون میگفتم. من چون مشکلم خیلی زیاد بود، شبا خواب نداشتم کلا و بعداً که دیگه میخوابیدم کار بودم از بدنم جدا میشد، قشنگ میدیدم دیگه. میبردنم توی قبیلهشون، اکثریتشون هم جنس مؤنث بودن، خانم بودن اکثریتشون. و من به خاطر اون نماز اول وقتی که میخوندم و ذکر و قرآنی که همیشه میخوندم، این به احتمال زیاد حالا استادها شاید تخصصی ترش رو قطعا میدونن بگن، اینا نمیتونستن در بدن من نفوذ کنن، یعنی اون حجاب الهی منو به احتمال زیاد نمیتونستن درش نفوذ کنن، فقط اذیتم میکردن، فقط کالبدامو اذیت میکردن و حاله بدنمو آسیب میرسوندن، به جسمم خدا رو شکر نمیتونستن نفوذ کنن. و این مسئله باعث شد که من چند تا دوانویسی پیدا میکردم، واقعا نمیدونستم کاری که دارم میکنم مشکلمو بدتر میکنه نه اینکه بهتر کنه. تصورم از دوانویس این بود که یه دعایی مینویسه از قرآن بعد مشکل آدم حل میشه. نمیدونستم اینا چه شیادا و کلاهبردارایان. همین که شما میگی من مشکل دارم، 1000 تا داستان برات درست میکنن. حتی سردرد داشته باشیم شما بریم پیش دوانویس میگه جن داری، میگه همزاد داری، بعد اصلا من نمیدونستم همزاد چیه، به هیچ عنوان نمیدونستم. یه شخصی رو پیدا کردم توی ترکیه، خیلی معروفه، خیلی مشهوره و به اسم نوادگان آیت الله طباطبایی هستن. حالا فکر می‌کنم ایشون طبق گفته خودشون قبلا توی نیاوران تهران بودن، بعد نقل مکان کردن ترکیه. وقتی مشکلمو با ایشون در میون گذاشتم، گفت که بله هر کی دعا داری فلان از هر کی گرفتی همه رو بنداز آب روون، من برات یه کاری می‌کنم که مشکلت حل بشه. یه مبلغ خیلی بزرگی هم بهم گفت، یه مبلغ خیلی زیادی هم گفت، چون حالا میگفت
به فکر خودشون تو اروپا بودن، خب حتما دیگه پول داشتن که بعد براش میفرستادم. من اوکی براش دادم، گفتم انجام بده. گفت که 2 هفته طول میکشه به دستت میرسه دعاها و بعد اون موقع با صبر کنی. ایشون حدوداً 12 تا لوح مسی و برنجی برای من فرستاد. پشت رو همش دعا نوشته بود به صورت عدد، حالا به صورت اون اعداد ریاضی نوشته بود. با دلرسهر بود، نمیدونم زبان بند بود، رزق و روزی بود، گشایش بود، دفع بلا بود، نمیدونم از اینا بود همش. یکی دو تا دعای کاغذی هم داده بود که اونا رو بعد می‌ذاشتم زیر بالشم و این دعای مسی که روی مس و برنج نوشته بود اینا رو من باید روزانه با هر کدومش یه بار باید غسل می‌کردم. بعد می‌ذاشتم توی ظرف آبی، از اون آب هم می‌خوردم، هم روی سرم خالی می‌کردم. از همون شبی که دعاهای ایشون به دستم رسید مشکلم 3 برابر شد. مشکلاتم حتی موکلای این دعا رو من می‌دیدم. موکلای دعایی که ایشون فرستاده بود من همون شب اول می‌دیدم. چنان خونه سنگین شده بود، چنان خونه یک انرژی خیلی سنگینی توی خونه حبس شده بود که اصلا با تمام وجود میتونستم همش رو احساس کنم. حتی اصلا نمیتونستم چشمو ببندم. گفتم چشمو الان چش تو ببندی 100 تا جن می‌بینی اینجا. پس بهتره بیدار باشید که چیزی رو نبینی. 5 صبح پا می‌شدم، نماز می‌خوندم، میرفتم سر کارم. با همین اوضاع خرابم. هیچ وقت از نمازام کوتاه نیومدم. توی بدترین حالت هم از روزی که نمازامو شروع کردم ول نکردم. من دعای معراج خیلی می‌خوندم، دعای جوشن کبیر خیلی می‌خوندم، سوره یاسین خیلی می‌خوندم، سوره واقعه. کلاً از آیات قرآن خیلی بهشون علاقه داشتم. من همیشه اینا رو می‌خوندم و هر وقت می‌خوندم مشکلم بیشتر می‌شد. هر وقت مثلا شبش قرآن می‌خوندم، می‌خوابیدم که خب اذیت می‌شدم. بعدش گفت که آره شما باید یه 2-3 روز با اینا قص کنی که اون سنگینی‌ها و سحرایی که دور و برته توی وجودت ازت پاک بشه، پاکسازی بشه. من این کارو انجام دادم طبق گفته ایشون و ایشون هر دفعه به من یه چیز میگفت نمیدونم فلکات رفته، باید صبر کنی فلکات باید برگرده. من نمیدونم مثلا فلک چیه، چی به چیه. بعد با اون دعاها یه چند تا حالا به قول خودشون مهره مار فرستاده بودن، یه 4-5 تا دونه از این صدفایی که توی بازار فروخته میشه بهش اینا به اسم مهره مار به مردم غالب میکنن. بعد میگفت که موکلایی که روی مهره مار هستن مال سوره مریم هستن، یعنی موکلای سوره مریم هستن روی مهره مار. برای فعالسازیش هم بهم گفته بود که باید سوره مریم رو قبلش تلاوت کنم و موکلایی هم که روی دعای مسی بود به قول خودشون موکلای سوره یاسین بودن، یعنی کاملا نور بودن، نورانی. من که چیز نورانی من ندیدم واقعا که بگم دیدم، نه چنین چیزی نبود. و بعد این مدت که من از دعایشون استفاده می‌کردم مشکلات زیادی دامن گیرم شد و هر روز داشت مشکلاتم بیشتر می‌شد. وقتی باشون من این مسئله رو در میون گذاشتم گفتم چرا نتیجه نگرفتم از کارت، ایشون شاکی شد، گفت شما انرژی منفی میدی به دعاها و دعاها عمل نمی‌کنن. اگه اینطوری باشه گفتم خب دعای قرار بود منو درمان کنه و بهم انرژی بده. اگه من قرار به این انرژی بدم، من که تمام وجودم انرژی منفی شده، الان کل زندگیم انرژی منفیه، چی باید بدم؟ ایشون منو بلاک کرد. خیلی راحت، خیلی ساده، با پول کلونی که از من گرفته بود منو بلاک کرد و منم دعاهاشو گرفتم انداختم توی آب جاری بود البته انداختم. خیلی عصبانی شدم و بعد از اون 1-2 بار دیگه هم به دعانویس متاسفانه بدبختانه مراجعه می‌کردم. یعنی هیچ کی نبود بهم بگه که نکن، نرو دنبال دعانویس، نرو پیش دعانویس. یعنی حتی یه نفرم دور و بر من نبود آدم آگاه. من اون موقع با استاد کاوه اصلا آشنا نبودم، یعنی نه کانالیشون رو داشتم نه با اسمشون آشنا بودم، نمیدونستم چی به چیه. یه مدتی شروع کردم به رقیه گوش دادن و رقیه پخش می‌کردم توی خونه، یکم احساس سبکی می‌کردم. بعدش به فکرم رسید، گفتم بگیر آب نمک بپاش به دیوارا و کف خونه و اصلا به وسیله و وسایل و اینا. تا این کارو کردم یکم سبک شدم، خونه سبک شد واقعا. یعنی اون انرژی منفی دیگه خیلی کم بود توی خونه. هی بعد این نمک‌ها رو وقتی خونه رو تمیز می‌کردم خب با جارو برقی همه اینا پاک می‌شد، دوباره می‌ریختم. یه چند باری هم چند تا حب سیر خورد کردم، فکر رنده کردم، انداختم توی وان حموم، خوابیدم توی وان. همین که پا شدم دیدم که بله خیلی سبک شدم انگار. بعد از اون مدت من با یه دختر خانومی آشنا شدم، دختر اروپایی بود و یه مدتی با هم زندگی کردیم، قرار شد با هم ازدواج کنیم، تشکیل خانواده بدیم. 1 سالی از این قضیه رد شد، ما یه خونه جدید گرفتیم، مستقر شدیم توی خونه و متاسفانه بدبختانه من نباید این شرایطی که درگیر بودم و خودم کلی مشکلات ماورایی داشتم به فکر بچه می‌شدم. مصاحبه یه فرزند شدیم، یه دختر خداوند بهمون داد و توی اون خونه‌ای هم که زندگی می‌کردیم باز متاسفانه اذیت می‌شدیم، جنگ و دعوا، مشاجره الکی، نفرت داشتیم از هم دیگه، خیلی وقت با هم نمی‌خوابیدیم و من اتاقم کلاً جدا بود. میگفتم من جدا بخوابم چون که اینا اذیت نشن. بعد از اینکه دخترمون به دنیا اومد این مشکلات رو من داشتم. اون تا خانومم چون که حالا خب دینشون مسیحی بود، مسیحی ارتدوکس هم هستن و ایشون اعتقاداتی به این مسائل نداشت. واقعا من نمیدونستم چجوری باید بهش بگم که این عصبانیت من، وقتی شما می‌بینید من عصبانی‌ام، ببین 10 دقیقه بهم فرصت بده، وقت بده، اون خود من نیستم. شاید یه موجودی بهم وصل شده داره از اون طریق از خشم و نفرت من داره انرژی داره میگیره. حالا اینو من بعداً فهمیدم، اون موقع نمیدونستم جریان چیه و همینجوری زندگیمون داشت روز به روز خراب میشد، مشاجره، جنگ و دعوا و دخترم 9 ماه سن داشت، یعنی تقریبا 2 سال و نیم ما داشتیم با هم زندگی می‌کردیم. یه روز بهم گفت خیلی وقت نرفتم خونه مامانم، میخوام برم خونه مامانم یه 2 هفته‌ای بمونم اونجا و بعد برمیگردم. قبل از اون هیچ مشکلی نداشتیم، یعنی به عنوانی که قهر کنه بره یا از من دور بشه چنین تصمیمی نداشت. هیچ لباسی حتی با خودش نبرده بود، فقط لباسای بچه رو برده بود با خودش، تمام وسایلش توی خونه بود، ماشین، همه چی. وقتی 2 هفته تموم شد من گفتم خب دلم برای دخترم تنگ شده، میخوام دخترمو ببینم، زودتر حرکت کنیم بیاین، ساعتشو بگو کی میرسید. و توی چهرهش یه حالت عصبانیتی دیدم، صورتش قرمز شده بود. هیچی نگفت، گوشی رو قطع کرد. من هر چی به زنگ زدم جواب نداد. فردا شده و اعصاب شدم، عصبی شدم. بهش گفتم یعنی چرا جواب نمیدی؟ بعد و بیرا خیلی گفتم چون خیلی اعصابم درگیر بود، هم دلتنگ دخترم شده بودم.
عصبانی شدم، خیلی عصبی شدم و همون بود که دیگه من تا الان که دارم این ویدیو رو میگیرم حدود 2 سالی، این سال دومه دیگه تقریبا که داره به پایان میرسه، به میلادی اینجا البته، که من دخترمو ندیدم و فهمیدم که قضیه همین قضیه ماورایی بود و اینا این جنا بالاخره این کارو کردن. حالا جنای اون دونویسا بودن یا اون تلسمات و دعایی که من گرفته بودم بالاخره یه ضرری زدن و اینو من به هیچ کی نتونستم بگم. بعد از اون من دوباره با اون دونویسه در تماس شدم، گفتم که همچین مشکلی دارم، چیکار باید بکنم. ایشون اون دونویسی بود که من توی کانال شهر علم باشون آشنا شدم و زیر یکی از پست‌های شهر علم کامنت گذاشتم، گفتم یا ایوالناس کسی نیست واقعا منو کمک کنه، من مشکل دارم، من درگیرم، اگه کسی هست بیاد دایرکت به من کمک کنه. یه چند نفری اومدن و پرسیدن مشکلت چیه، ما کمکت کنیم فلان کنیم و اینا. یکی از اونها گفت که من ساحرم و جاشو نمیدونم دقیقاً الان کدوم شهر ایران بود، اسمش هم نمیدونم. گفت که این کارهایی که من بهت میگم این کارا رو انجام بده، هم خانواده‌ات برمیگردن، هم مشکل خودت رفع میشه. ایشون یه چند تا ذکر نه عزیمه، چند تا عزیمه بهم دادن، فرستادن برام. عزیمه برحتیه بود یکیش اسمش، و اینو گفت شما باید یا پشت آینه بنویسی یا روی آینه بنویسی و همین که داری می‌نویسی باید هر کدومش رو 2 بار باید تکرار کنی، یعنی هر اسمی که توی اون عزیمه هست هر کدوم رو 2 بار باید تکرار کنی و با ماژیک قرمز روی آینه یا پشت آینه باید اینو بنویسی. من کاری که کردم این عزیمه رو نخوندم، یعنی به زبون نیاوردم، ولی اشتباها من اینو توی آینه نوشتم با ماژیک قرمز. همون روزی که نوشتم شبش که خوابیدم توی خوابم یه جن بزرگی اومد از یه جایی بود مثل زندان، مانند یعنی سلولای زندان بود. من توی راهرو بودم، دو طرف راهرو یه سری سلول بود با درای آهنی دقیقاً مثل زندان. یکی از این درا سوراخ شد، از توی اون سوراخ یه دود سفید اومد بیرون، دود تبدیل شد به جن. جنت جلوم وایساد. حالا جنت چه شکلی بود؟ دم داشت، نوک دمش مثل نیزه بود، روی 2 پا وایساده بود، دستاش تقریبا میشه گفت کوتاه بود، انگشتای دراز، ناخنای دراز و شاخ داشت یادمه و گوشای بزرگ، گوشای اینجوری پهن، گوشای خفاشی بزرگ، چهره صورت حالا جالبی نبود صورتش خیلی. گفت که بیا دنبالم، به من گفت بیا دنبالم. اولش به رنگ سبز بود، سبز لجنی به اصطلاح. بعدش که رفتم دنبالش به فضای باز رسیدیم یهو قرمز شد، رنگش یهو قرمز شد، بزرگ شد، اونقدر بزرگ شد که دیگه من ترسیدم ازش، یعنی واقعا اندازه یه ساختمون 4 طبقه بگم این جن بزرگ شد واقعا. بعد من ترسیدم، می‌خواستم فرار کنم، گفت که فرار نکن، من باهات کاری ندارم، من می‌خوام تو رو کمکت کنم. روی پوستش یعنی از پاهاش گرفته تا کمرش، روی بالش، روی همه جاش اشکال عبری نوشته بود، اشکال یهودی نوشته بود، حتی اون ستاره حضرت داوود رو من دیدم روی پوستش که حک شده بود. بعد گفت میدونی من کیم؟ گفتم نه نمیدونم. حالا با همون صدای خیلی صدای سنگینی داشت. گفت که من حتی میتونم بچگی تو بیارم جلوت. گفت یادته که توی بچگی یه تلویزیون شکسته بودی، اون تلویزیون افتاد رود ولی تو زنده موندی. گفت هیچ وقت از خودت نپرسیدی چرا زنده موندی، کی نجاتت داد؟ گفت من گیج شدم اصلا. گفت فلان کارتونم خیلی دوست داشتی نگاه می‌کردی. دیگه داشتم میترسیدم کم کم. گفتم اصلا تو کی هستی مگه؟ تو اونجا بودی مگه؟ همینجوری داشتم میگفتم. گفت آره من همه کاری میتونم بکنم، قدرتم خیلی زیاده، بیا تو بهت نشون بدم. منو یه جایی برد توی 4 دیواری بگم ولی فضای سربسته‌ای بود. یه سری جنومن دیگه هم اونجا نشسته بودن، کتاب دستشون بود، کتاب می‌خوندن، همش سرشون پایین بود، کتاب می‌خوندن، نشسته بودن همشون. بعد خودش مثل معلم رفت اون جلو وایساد، من یه کتابی سمت چپم بود برداشتم، به خیال خودم که قرآنه، دارم قرآن می‌خونم، یعنی داشتم ذکر می‌گفتم. بعد یه خندید، گفت با ذکر گفتن و قرآن خوندنت مشکلی ندارم، بخون. همین که خندید از صداش من خیلی ترسیدم، خیلی دیدم یو اندازه ساختمون 4 طبقه شد، بعد اومد اینجا توی این خونه یو کوچیک شد، با اندازه آدم ولی با همون چهره و با همون قیافه. فرار کردم، از دستش فرار کردم و بیدار شدم. فرداش دوباره به این ساحره گفتم که من همچین چیزی توی خواب دیدم و اینا. گفت که این پادشاه قبیله، اسم قبیله‌شو یادم رفته ولی خب میگم عزیمه برحتیه بود اسم عزیمه. گفت مال اون قبیله است، این پادشاهش گفت تو احضار کردی با این کار و این می‌خواسته با ارتباط بگیره و کمکت کنه، دستش نده و دوباره این عزیمه رو هی تکرار کن. دیگه من انجام ندادم خوشبختانه. اصلا یک بار من اونو نخوندم، فقط روی آینه نوشته بودم، سری رفتم از روی آینه پاکش کردم با دستمال، سری رفتم پاکش کردم. بعد از یه مدت یکم سبک بودم، یکم احساس سبکی می‌کردم، دوباره برام مشکل پیش اومد، دوباره توی خواب داشتم اذیت می‌شدم اینا. و توی دایرکت هم یه آقای دیگه اومدن گفتن من کامنت تو دیدم زیر پست شهر علم و میخوام کمکت کنم، بیا من راهنماییت کنم. یه چند تا استاد خیلی قوی میشناسم، توی یمن هستن و توی کشور عمان هستن، من مشکلاتو باشون در جریان میذارم ببینم چی میگن. بعد یه 2-3 روزی بهم پیام داد، گفت که بله من مشکلاتو بهشون گفتم، قراره که برات دعا بنویسن بفرستن، آدرس بده. من آدرس رو براش فرستادم. بعد یه مدتی حدودا 10 روزی، البته دعا از ایران اومد، نه از عمان و اینجا، دعا از ایران اومد. گفت که استاد میاد ایران، من دعا رو ازش میگیرم برات میفرستم. دعا رو یه سنگ چارگوش یشم بود فکر میکنم هک کرده بودن. گفت سه دعا برات نوشته، هم دعای یهودی برات نوشته، هم دعای قرآنی نوشته، هم دعای مسیحی نوشته مثلا، چنین چیزی بهم گفت. و بعد اینکه دعایشون اومد دست من، یعنی توی خونه باز کردم پاکت رو، اینو دیدم، گفتم چیکار الان باید بکنم؟ اینو براش پیام دادم. گفت که شما باید 3 شب بشینی، 11 شب ساعت از بله 11 شب باید بشینی 1111 بار اسم یا هیتاش، حالا یا نمیدونم آخر ژ هست یا ز هست ولی هیتاش یا هیتاش همچین چیزی، 3 شب پشت سر هم 1111 بار.
این ذکر رو میگی نه کم بشه نه زیاد بشه. حتی گفت یه بار کم و زیاد بشه عمل نمیکنه، فعال نمیشه این دعاها. و در عین اینم که داری میخونی باید شمع قرمز روشن کنی و عود و بخور خوشبو هم باید بذاری کنارت. من این عمل رو 2 بار انجام دادم، یعنی 2 شب انجام دادم، شب سوم رو نتونستم، مریض شدم، خیلی سنگین شدم، نمیتونستم دیگه انجام بدم. بهش گفتم نتونستم شب سوم رو انجام بدم، 2 شب گفت که نه شما باید از نو شروع کنی. دیگه من نکردم دعایشون هم دیگه خیلی ترسیدم، بردم توی آب انداختم. دیگه همون آخرین دعانویسی بود که دیگه من بهش مراجعه کردم. خوشبختانه بعد از اون دیگه من به هیچ دعانویسی دیگه اعتماد نکردم. فهمیدم که همه اینا بروف میزنن، همشون فقط هدفشون خالی کردن جیب مردم. متاسفانه با اسم قرآن و با اسم خدا میان جلو، یهو میبینی که هیچ حالشون نیست، یعنی حتی موکل ندارن، حتی چشمشون باز نیست که چیزی رو ببینن. بعد جالب بود، من به این صاحب میگفتم یه جن بزرگ دیدم، اینقدر بزرگ. اول گفت این همزاده، گفتم بابا همزاد من شکل خود آدم نیست، شما گفتی شکل خودت، این که شکل من نبود، این اصلا چیز دیگه بود. بعدم گفت آره نه پس پادشاه اون قبیله بود اومده که تو رو نجات بده و خیلی قدرتمنده، ازش کمک بخوام. گفتم نه، من گفتم کمک نمیخوام، من نماز میخونم، نمیتونم از یه موجود دیگه کمک بخوام، من میخوام از زندگی پاک بشم برم، بعد بیام تازه یه موجود دیگه رو بخونم واسه کنم. خلاصه که اون آخرین دعانویسی بود که من بهش مراجعه کردم و بعد از این جریانات من یکی دو بار حرز امام جواد رو تهیه کردم. از همون روزی که این حرز ها به دستم رسید واقعا من تاثیراتش رو دیدم، خیلی کمکم کرد، خیلی سبکم کرد. اون انرژی خارا و اون یه سری جنایی که حالا از دعا و طلسم اینا بهم بس شده بودن، اونا رفتن، سبک شدن واقعا، ولی متاسفانه خانواده‌ام برنگشتن که تا الان 13 ماهه که تقریبا میتونم بگم راحتم دیگه. اون خوابای بعد، اون سنگینی بعد دیگه نمیبینم. همیشه توی خونه من خب اینجا سخته، تهیه اسفند و تهیه زاج و اینا سخته، ولی سرکه و نمک هست. بعد از اینکه ویدیوهای استاد کاوه رو دیدم که فهمیدن که بله شما باید با سرکه و نمک و گلاب اینا باید دوش بگیرین، الان خیلی وقت دارم همون کارو میکنم و واقعا تاثیرش رو واقعا دیدم. الانم خب توی دست بازی سمت راستم چند تا حرز خیلی خیلی مبارک هست که تهیه کردم. حرز امام جواد هست، حرز امام علی هست، حرز 7 حصار هست، فکر می‌کنم حرز جوشن کبیر هست، حرز حضرت فاطمه هست، حضرت زهرا یا حضرت فاطمه نمیدونم دقیق یادم نیست، و حرز عبیدجانه هست، فکر می‌کنم حرز ام سفیان هم هست یا نیست، شک دارم چون روشون ننوشته، باید بازش کنم بخونم، باز نکردم تا الان. و یه چند خیلی واقعا ازشون تاثیرات مثبتی دیدم و دعا می‌کردم ای کاش من میتونستم اینا رو 2 سال پیش یا 3 سال پیش تهیه کنم که مجبور نمی‌شدم اینقدر به دعانویسای دروغگو مراجعه کنم. واقعا زندگیمو خراب کردن دعانویسا. اول دعانویسا خراب کردن، بعدش برادرم که میگفت من جن دارم و نمیدونم لشکر دارم فلان دارم. اینم بالاخره یه نقشی داشت توی این قضایا که جناش بالاخره میومدن با این جنی که من داشتم دعوا می‌کردن و من اذیت می‌شدم. من 3 ماه پیش یه عقیقه زدم و شبی که می‌خواستم، یعنی صبحش که می‌خواستم این عقیقه رو بزنم، شبش یه جنی اومد توی خوابم. همون خانومه که گفتم گفت جن من بود، با همون شکل و شمایل اومد، گفت که اونی که اذیتت می‌کرد رفت، الان من هستم ولی اون رفت. گفتم کی بود، اسمش چی بود؟ بعد یکم مکس کرد، گفت که اسمش ملکین هست، ملکین. 2 بار اینو تکرار کردیم کلمه رو و من اونو ندیدم واقعا، من چیز دیگه غیر از خودشون ندیدم و من ازش خواهش کردم، گفتم لطفا منو ول کن، من نمیخوام دیگه هیچ جنی دیگه نمیخوام توی زندگیم باشه. حالا طی مدتی که من درگیر این مشکلات ماورایی بودم، خب سردردای خیلی شدیدی داشتم. 3 سال من سردرد داشتم، پیش هر دکتری میرفتم نمیتونست تشخیص بدیم سردردم مشکل چیه. اون مال بالا بعداً فهمیدم که بله همون چاکرای چشم سومم درگیر بود. اینا زور میزدن که این چشم من باز بشه که من بالاخره اینا رو توی بیداری خیلی واضح‌تر و خوبتر ببینم، ولی این ذکر و نماز و قرآنی که میخوندم این مانع میشد که حجاب الهیم پاره بشه و حالا پردای چشمم برداشته بشه. و خودم هم این تلاشی نکردم، مثلا دوست نداشتم و الانم دوست ندارم. مثلا توی خونه 4 گوشه خونه همیشه نمک و زاج و اینا میذارم، قرار میدم و قرآن همیشه توی 4 گوشه خونه، حالا یه برگه کوچیک میچسبونم توی گوشه‌های خونه، همیشه دم در ورودی اصلی خونه این چند تا دعا گذاشتم. کلا سعیم این بوده که خونه رو از انرژی‌های منفی پاک کنم و اذیتام خدا رو شکر شاید بگم 90% 99% کم شد. حالا هر از گاهی میخوابم، حالا مثلا توی خواب درگیریایی دارم و خدا رو شکر توی هر درگیری هم من موفقم و حالا چندین تاشون هم من توی خواب کشتم. واقعا با شمشیر حمله می‌کردن، من یه چوبی دستم بود، با همون چوب چند تاشون من کشتم، ولی هیچ سر جنگی دیگه من با اینا من ندارم. توبه نامه نوشتم، حالا توبه نامه، انصراف نامه که استاد کاوه آموزش دادن اونها انجام دادم، عقیقه انجام دادم، چند باری خیرات انجام دادم برای این مسئله. الان خدا رو شکر راحتم، ولی خب یه بستگی‌ها و یه اتفاقات خاصی توی زندگیم میفته هر از گاهی، ولی اونم دیگه دلیلش حالا کم کم میدونم که مال چیه. یه سریش مال همون 2-3 سال پیشه که تا الان دیگه مونده، مثلا اون نحسیه تا بیاد تموم بشه کم طول میکشه، ولی دیگه در کل اون سنگینی که مثلا پارسال و 2 سال پیش داشتم دیگه ندارم. و اون جن خانومم که گفتم از بچگی با من بوده، فکر می‌کنم هست، فکر می‌کنم دورادور هست، شاید هر از گاهی نزدیک بشه، ولی همون نزدیک شدنش هم واقعا اذیتم میکنه و با اون من کاری نداشتم اصلا. یعنی هدفم این نبود که من به اون آسیب بزنم، فقط هدفم این بود که دور بشم، ولم کنم. هدفم این نبود که جون موجودی رو بگیرم. و خلاصه که توصیه من به همه اینه که اگه خدای نکرده درگیر مشکلات شدین، به هیچ عنوان به دعانویس مراجعه نکنید که مشکلاتتون چندین برابر بیشتر میشه، خیلی بیشتر از اون چیزی میشه که شما بعداً بتونید اونو جبران کنید. و خداوند خیر بده استاد کاوه رو که این همه داره زحمت میکشه و مردم رو داره آگاه میکنه. من
طی این مدت حس شیشم هم خیلی قوی شد. توی خواب یه سری الهامات میشد، ولی خب خودم پیگیرش نمی‌شدم. اصلا نمیخوام دیگه، حتی کاربردام دیگه نمیخوام درگیر این موضوع بشه. جایی که انرژی منفی باشه خیلی سریع حسش میکنم. خونه‌ای که سنگین باشه خیلی حسش میکنم، زود اذیت میشم. مثلا ساکنین اون خونه اصلا براشون عادیه، ولی من که میرم اونجا اذیت میشم توی اون مکان. حالا میخواد اون مکان پارک باشه، بیرون باشه، چهار دیواری محل کار باشه، سریعا حس میکنم. آدم‌ها رو خیلی خوب میشناسم، یعنی هم که به یک آدم نگاه میکنم از یه انرژی بهم القا میکنه که بله این آدم مثلا مناسب ارتباط گرفتن با من هست یا خیر. و از این الهامات من همیشه داشتم توی زندگی، کمک میکردم. ولی اگه بدونم اینم مثلا ربط داره به جن و اینا، همونم دیگه بهش توجه نمیکنم، همونم دیگه بهش گوش نمیدم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. انشالله که شب خوبی داشته باشین، روزگار خوبی داشته باشین و انشالله که هیچ وقت گرفتار این مباحث ماورایی نشین و خدای نکره اگرم شدین قولا به بیراهه کشیده نشین. تجربه دوستمون دیدیم که متاسفانه با خاطر راهنمایی‌های اشتباه و روش‌های اشتباهی که بهشون گفته بودن متاسفانه خیلی درگیریاش بیشتر و بیشتر و بیشتر شد. خب اول اینکه من نوشتم یکی رو براتون توضیح بدم. اول اینکه این دوستمون کلا مشکلشون اجنه وراثتی بوده، یعنی اصلا نه دعایی بوده و نه هیچ موضوع دیگه ای. این خانومی هم که میدیدی یعنی اون اصلیه بوده، اون جنی بوده که اصطلاحاً از کودکی باهات بوده و همیشه یه موضوعی رو همه دوستان مد نظر قرار بدین. ببینید این اجنه وقتی میان تنها نیستن معمولا و همیشه خودشون نمیان نزدیک، مخصوصا اوایل که طرف حالا سنش پایین تره، هنوز آگاه تر نشده از وجود این جن، زیاد خودشون نمیان، گهگاهی خودشون نشون میدن و مریدای رو اصطلاحاً دارن، افرادی رو دارن که میفرستن پیش شخص که آمادهش بکنه دیگه. خب اینا اهدافی دارن، حالا یا جن عاشق میشه یا جنیه که به هر حال به خاطر همون مبحث وراثتی یا قرارداد وراثتی یا بدهی وراثتی یا سحر و جادوی وراثتی این جن اومده و بحث همون انرژی گرفتنه. حالا احتمال داره یه جن وراثتی عاشق هم بشه، احتمال داره یه جن وراثتی خیلی اذیت بکنه شخصو، بعضیاشون هم احتمال داره اذیت نکنن. همه چی برمیگرده به اخلاق همون جنه. این خیلی نکته مهمیه و مطمئن باشین هر چقدر حالا باز خوب باشه اذیت و آزاری رو دارن و همین که میان خواه ناخواه پای یه سری موجود دیگر رو باز میکنن تو زندگیتون. این نکات خیلی مهمیه و چند تا مسئله حالا من تا اونجایشو که تونستم تو خود کلیپ که دوستمون میگفت زیرنویس کردم، ولی کلیه توضیح بدم. خب ایشون بند خدا پیش یه اشخاصی رفتن به عنوان دعانویس. خب ببین دوستان، اول یه نکته بگم. خود مرحوم شیخ بزرگوار آیت الله طباطبایی ایشون میگه دعانویس بودن، ایشون میگه قلم میزدن، ایشون میگه کتاب دعانویسی داشتن که حالا اشخاصی که هم فامیلیشون هستن یا حالا نوادگانشون هستن، حالا من اینو اطلاعی ندارم، خبر ندارم، ولی دلیل نمیشه چون که یه شخصی مثلا حالا میخواه هر که باشه فرزند یا از نوادگان یک عالم بزرگیه، دلیل نمیشه که بگیم خب این شخص یک شخص خاصیه. نه، هر کس توی قبر خودش میخوابه، هر کس نتیجه اعمال، رفتار و اخلاقهای خودش رو در این دنیا میده و پدر بزرگت هر کس هست بوده. درسته یه وراثتی از خون میرسه، یه وراثتی از ماورا میرسه، درسته، ولی دلیل نمیشه ربطش بدیم که آره نوادگانم آدمای خوبی هستن یا میتونن خوب باشن یا کاری که دارن انجام میدن درسته. این متاسفانه به این شکل نیست. هر کس رفتار و اخلاق خودشه. این که من حالا پدر بزرگم کی بوده خدا رحمتش کنه، نمیتونم با اسم اون کارهای اشتباهی رو انجام بدم. این نکته رو مد نظر قرار بدین و خدا رو شکر این دوستمون به هر حال
تلسمایی رو که بهش دادن خودش با چشم خودش دیده که آقا اصلا موجود تاریکی اومده، هیچ موجود نورانی در کار نبوده. و معمولا چندین سال البته قدیم هم بوده ولی چندین سال خیلی این مسئله زیاد شده، کسایی که طلسم می‌نویسن اسامی موکلین رحمانی رو میارن، اسامی سوره های قرآن رو میارن. مثلا میگن موکل سوره حضرت مریم بوده، موکل سوره مثلا بقره است. اصلا این شکلی نیست دوستان، قرآن دست فرشتگانه. خب و یعنی چی موکل؟ من اینو نمیفهمم. موکل سوره فلان. بعد یه چی بهتون بگم، بذار اول در مورد این دعوت عزیمت برحتیه رو که این دوستمون انجام داد بگم. خب دیدین هرچی طلسم دعا میگرفت بدتر میشد به جای که خوب بشه. چرا بدتر میشه؟ با خاطر اینکه خب این خودش جنی پیشش هست، جن وراثتیه. یه سری جن هم اماره خونه هستن، خب اینا بحثشون جداست. حالا میری دعا میگیری، یه سری جن دیگه ورود میکنن تو خونه، اینا بینشون درگیری به وجود میاد. وقتی درگیری به وجود میاد فشارش به کی میاد؟ به اون انسانه. اون انسانه هم اذیت میکنن، حالا چه خواب چه بیداری فرقی نمیکنه و اینا درگیری های شدیدی بینشون پیش میاد. و اگر یه دونه از این موکلین این وسط کشته بشه، یعنی خود جن‌ها با هم درگیر شدن، جن وراثتی با جن داهه، یکیشون کشته شد، خب این کس داره، فامیل داره، قبیله داره، اینا هم میان و این مسئله رو کی قراره جمعش بکنه؟ اون آقایی که داد داده میخواد جمعش کنه؟ کسی که حتی متوجه نشده طرف چشه، اصلا مشکل چیه، داستانش چیه. متاسفانه. و حالا اومدن یه عزیمتی به ایشون دادن، عزیمت برحتیه. خب ببینین این عزیمت که معنیش میشه دعوت کردن، خب یعنی جن رو دعوت میکنی. عزیمت برحتیه معروف به عزیمت عهد قدیم بهش میگن یا عزیمت باستانی، معروف به این. و متاسفانه بعضی از اساتید یه چیزایی میگن واقعا آدم تعجب میکنه. خب و نمیتونیم هم حالا باشون بخیم جر و بحث کنیم، صحبت کنیم. من که اصلا این داستانا خوشم نمیاد واقعیت. من میام صحبتمو میکنم، میگم، حرفمو میزنم، یا شخص میپذیره یا نمیپذیره. متوجهین؟ دیگه کاری ندارم. ببین ما فقط باید بگیم، آگاهی رو بدیم دیگه. حالا طرف میگه ها بیا بشین صحبت کنیم سری عظیم تو، میدونی از این واقعا از این بچه بازی ها من خوشم نمیاد. و کسی که ورودی تو ماورا نداشته، حالا شما میخوای چی رو بهش بگی؟ چطوری میخوای بهش ثابت کنی که آقا عزیمت برحتیه چه داستانایی داره؟ خب اشتباه بعضی از اساتید چیه که من میگم بحثمون سر چیه؟ خب خیلی از اساتید میگن برحتیه استغفرالله یعنی اسم خداوند. یعنی چی؟ یا سبوح و یا قدوس. اول اینکه یا سبوح و یا قدوس 2 تا اسمه، این برحتیه یه دونه اسمه. این از این. اونا میگن این اسم خداوند استغفرالله، در صورتی که نیست. اسم یه موکل برحتیه و یه موکلیه که اصلا از این دنیا رفته، خود برحتیه. حالا چرا به این دعوت عزیمت میگن برحتیه؟ خب شخصی که این عزیمت رو از دنیای اجنه یاد گرفت، یه شخص یهودی بوده تو تاریخ، یه یهودی اینو یاد گرفت. خب و اون یهودی حتی اسم خودش رو تغییر داده بود، اسم خودش رو گذاشته بود برحتیه یا حتیه، همچین اسمی میگن، حتیه. به خاطر همین این معروف شد. ولی اون موکل مالی که اسمش برحتیه است کلن رفته، از دنیا رفته، اصلا مرده نیستش. این یه نکته. و یه هول و هوش بین 11 تا 15 تو بعضی از دعوت‌های برحتیه، بعضی‌هاش هم 28 حرفه که من تا اونجایی که میدونم اساتید تا هم 28 حرفشون میدونن، یعنی دعا نویسا تا 28 حرفشو بلدن، ولی در واقع 73 حرفه.
تکمیلش دعوت برحتیه میشه 73 حرف در اصل. اسامی مختلفه، همه اینا اسامی موکلین هستن. در اصل اینا اسامی موکلین حروف هستن، ولی متاسفانه این آقایون میگن اینا اسامی خداوند هستن به زبان یهودی یا عبری، در صورتی که اصلا اینجور نیست عزیزان. اینا همه اسم موکل هست، میخوایم باور کنین میخوایم باور نکنین. و اون 11 حرفی که ازش صحبت میکنین اسم 11 تا دیوه و اکثر این دیوا همونایی هستن که حضرت سلیمان زنجیرشون کرده بوده. اسم افریت های بسیار خطرناکیه. اسم جادوگران اجنه زن هستن، اونا جادوگران خیلی قدرتمند باستانی، اینا اسم اونان. خواهشن آقایون دعانویس، خب ما کاری باید نداریم، حالا میخوای دعانویسی بکنی دعانویسی کن، تو قبر خودت میخوابی. حالا اینکه یه عده رو بیچاره میکنی، اون یه عده به هر حال به هر دلیل خودشون اومدن سمتت، ما کاری به اون نداریم، بحث عرضه و تقاضاست. فقط تنها خواهشی که داریم بپذیر که کارتون کار شیطانیه، کارتون اصلا خدایی نیست و الکی با اسم اسماء خداوند و اسماء فرشتگان و نمیدونم موکلین رحمانی و پشت این چیزا قایم نشید. خب مردونه بیان بگین آقا ما کاری که انجام میدیم همش تو تاریکیه، حداقل اینقدر ارزشو داشته باشین، جربزشو داشته باشین، اینو بگید. پس پشت ما باعث اینجوری قاطی نشین. این عزیمت برحتیه یکی از خطرناکترین کاراست و دعوت اجنه است و شما حالا تو مباحثش که میدونن اکثرا 28 تا اسم موکل باستانی رو میاری. حالا ما که میگیم موکل باستانی، اجنه باستانی، اینا خیلی هاشون شیاطینن، خیلی هاشون دیوها هستن، خیلی هاشون افریت های بزرگ، جادوگران بزرگ، دارین اسم اینا رو میارین. خیلی از اینا از دوران حضرت سلیمان تو زنجیرن، خیلی از اینا بعد پیامبر حضرت عیسی مسیح که اومد زنجیر کرده خیلی اینا رو، خیلی ها رو پیغمبر خودمون، خیلی ها رو حضرت علی علیه السلام اینا رو بسته. خب خیلی از اینا توسط یه سری اشخاص که مثلا حالا طرف آقا بلد بوده، ماورا رو بلد بوده، حالا چی میخواد ساحر باشه چه غیر ساحر، درگیر شده تو ماورا، مثلا با یه دیوی درگیر شده، بلد بوده چجوری اینو زندانیش بکنه، ببندتش. خب البته اینا زندانی کردنشون با این مدل فرق میکنه که این دوستمون تو خواب دید، جادوگران توی حصار میندازن، متوجهین؟ ولی وقتی یه دیو توی یه زندان ببینیش، دوستمون چه خوابی دید؟ گفت یه تونلی بود همه سلول، از توی که این سلولا جنه در اومد، درسته؟ این زندانه، این زندانی که تو اعماق زمینه، تقریبا 3 تا 4 تا از این زندان ها هست و مال دنیای اجنه است. خب چطوری دنیای اجنه؟ منظورم چیه؟ این جنه رو کی باید زندانیش کنه؟ یه جن دیگه یا یه موجود ماورایی، حالا یا فرشته، موجود رحمانیا، روحانیا، یکی اینا باید اینو بندازه زندان که بره توی زندانه، تو سلوله، یعنی یه موجود ماورایی باید اینو بندازه که بره تو اون زندانه. ولی اگر یه انسان بخواد با سحر و جادو اون موجود رو زنجیرش بکنه، میفته توی حصار، میفته توی حباب، یا اینکه مثلا میبینی توی یه جنگلی به درخت بسته شده یا به یه تخت سنگ بزرگی زنجیر شده، متوجهین؟ اینجوریه. حالا بعضی از انسان ها در طول تاریخ خب اینا ارتباطات قوی در دنیای ماورا داشتن، با موجودات بسیار قوی در ماورا ارتباط داشتن، خب از طریق اونا میتونن یه جنی رو بندازن تو اون زندانه، اینم هست. خب و این که اگه فکر کنی میای عزیمت برحتیه رو انجام میدی و همون جن نمیاد، همونه که اسمشونه میاری میان، نه اینجوری نیست.
واقعا معلوم نیست کی بیاد. خب همونجور که برای دوستمون اتفاق افتاد. این یه نکته بعدی، چون عزیمت خیلی قویه، احتمال داره موجودات قوی رو ورود بدی به دنیای انسانی، تو دنیای خودت، و بیچارت میکنن. ببینین یه تجربه 20 ساله میخواد. اینو برای چی میگم؟ چون بعضیا هر کارشون کنی آقا عاشق دانویسی هن. ما بیایم بگیم آقا این خدایی نیست، شیطانیه، فردا بیچاره میشی، قبول نمیکنن. خب قبول نمیکنه هر چی بگی. دلایل الکی میاره دیگه، دلایل الکی میاره، کلاه شهری میذاره سر خودش و خودش میدونه چیه، ورود میکنه و داغون میشه. ولی این عزیمت ها حداقل یه تجربه 20 ساله میخواد، علل خصوص برحتیه، اصلا یه چیز خاصیه. این اسمش دعوت عهد عتیق بهش میگن، عهد قدیم. حالا بدتر از دعوت برحتیه هوتریه است. یه دعوتی دیگه داریم بهش میگن هوتریه، خب یا هوتریه، همچین اسمی داره. این دیگه از این بدتره، خیلی خطرناک داره. این دیگه اصلا چیزای عجیب غریبی اصلا شیاطین رو میکشونه وسط، شیاطین باستانی، وحشتناکا، خطرناکا که زنجیر شدن. ما در طول تاریخ آدمای زیادی داشتیم موجودات اینجوری رو بستن. خب شما سر چه حسابی می اینا رو باز میکنید؟ اونایی که آگاه هستین. و این دوستمون متاسفانه بلد نبود. خب و عزیمت برحتی تقریبا چیزی که الان توی دنیای انسانی اکثریت حالا بلدن این دانویسا، در من 12 روشه. خب 12-13 روششو بلدن این دانویسا. والا گفتم 73 تا روش هم داره، غیر از 73 اسم 73 روش هم داره برحتیه. معمولا این روش ها رو بلدن. و جالب اینجاست تو این 12-13 تا روش یا تو این 73 روش برحتیه، توی هیچ کدومشون آینه نیست اصلا که شما بری پشت آینه بنویسی و این کار رو انجام بدی. و این ساحر این حرفی رو که به شما زده، اول که توی هیچ کتاب دارنویسی نیست همچین مسئله ای. دارن دعوت برحتیه داریم با آینه انجام بشه، ولی نه که بری پشت آینه بنویسی و آینه خونت. یه آینه کوچولویه، از آینه های جیبی کوچولو میذارن توی آب، میذارنش یه کاسه آب میذارنش رو آب شناور بشه. و آینه حتی نباید قاب داشته باشه، اون مدلیه. ولی ایشون رفته مثلا رو آینه خونه خودش نوشته متاسفانه، و این خیلی خطرناکه. و واقعیت رو بگم دوستان عزیز و همه دوستانم یاد بگیرین اینو، این یک برنامه ریزی از طرف اجنه بوده. خب از طرفی کی؟ همون جنی رو که آزاد کردی، یه برنامه ریزی از طرف حالا دوستای اون بوده که همچین اتفاقی بیفته و میخواستن اینو آزاد کنن. توی دنیای اجنه خیلی از این کارا میکنن، جنایی که توی زندان ها افتادن، نه جنایی که تو حصار افتادن. حصار حبابی که میگم، حصار حبابی الباقی جنا دیگه نمیبیننش و نمیتونن، خیلی کم، مثلا فقط اماره اون خونه ببیننش و خود این جنه اصلا نمیدونه کجاست و دهنش بسته میشه، نمیتونه خودشو معرفی کنه یا درخواست کمک بده، میره توی حصاری. ولی جنایی که ورود میکنن توی زندان ها، مثل شنیدین دیگه، مثلا تخت سلیمانی که تو شمال میگن زندان دیوهای مال حضرت سلیمان، اینایی که میان توی زندان ها میشه آزادشون کرد. خب اجنه که نمیتونن این آزادش کنن، از طریق یک انسان که 4 عنصر است، انسان 4 عنصر است، انرژی قوی داره، این راهو انجام میدن و میرن چه کار میکنن؟ یا میرن به یه انسانی وصل میشن 5 سال 10 سال، یواش یواش ارتباطاتی توی خواب با طرف میگیرن، یا یواش یواش باعث میشن چشمش باز شه و حالا خیلی از انسان ها این وسط میترسن، میخوان این رابطه رو قطع کنن، میرن خودشونو درمان کنن. خیلی از انسان ها اصلا این وسط نمیترسن، یا حتی اگه بترسم دیگه ناامید میشه، خسته میشه، بقولن دیگه هیچ فعالیتی، هیچ
جایی نمیره که بخواه خودشو خوب کنه دیگه، بیخیالی میزنه و یواش یواش رابطهش با این جنه خوب میشه و این جنه میاد بهش میگه بیا من یه چیزایی به تو یاد بدم، گولش میزنه. مثلا میخوای فلان کارت انجام بشه، بیا این کار رو انجام بده، بیا بشین جلو آینه فلان کلمات رو استفاده بکن، این کارت انجام میشه. در صورتی که میخوان از این طریق این جنا رو آزاد کنن، از این طریق دروازه ها رو باز کنن. خیلی هوشیار باشید، علل خصوص کسایی که ورود میکنین به دنیای ماورا، خیلی هوشیار باشین تو این قضیه. این جنا میخوان شما رو گول بزنن، یه جن بزرگتری رو آزاد کنن، یه دروازه رو باز بکنن. گرفتین چی میگم؟ آزاد کنن، دروازه باز کنن. و اینکه کار شما رو راه بندازه برای یه جن تاریکی اصلا کاری نداره. کارت میخواد هر چی باشه، مثل آب خوردن انجامش میده، کارا رو برات انجام میده، ولی تو داری اون عمل رو انجام میدی. چون این کار رو انجام دادی فکر کردی کارت به خاطر همین راه افتاده، چون این کار عمل رو انجام دادی. مثلا رفتی رو آینه یه سری کار رو انجام دادی. خب من این دوستمونه نمیگم این بنده خدا میخواسته درمان شه، در کل دارم میگم، کلی دارم آموزش کلی میدم. مثلا بهت میگه یه ستاره 6 پر بکش، شمع بذار، فلان بخور رو روشن کن، فلان کار رو روشن کن، این وردا رو بخون، یعنی این اسماء موکلین رو بگو، این وردا رو بخون و این کارا رو انجام بده. من برای تو یه کاری میکنم، بری تو. جنه میگه مثلا به اون خانم یا اون آقا میگه من یه کار میکنم فلان شرکت استخدام شی، کار گیرت بیاد، این کار رو انجام بده تا من بتونم برات انجام. طرف انجام میده، حالا 2 روز بعد کارم گیرش میاد، ولی در اصل این کاره باش یه سری اجنه رو آزاد کردن، یا مثلا یه سری دروازه یا دریچه رو باز کردن، ولی اون خود اون جن خودش میره یه کاری برات پیدا میکنه، نیاز اصلا به این کار نیست. پس متوجه شدیم با این روش ها انجام ندید. ببینید خیلی از اساتید دنیای ماورا، همین دانویسا، بزن راحت بگم، میان این عزیمت ها و احضارهای جن رو انجام میدن. برای چی؟ که یک سری قدرت ها رو به دست بیارن، که این قدرت که به خود شخص که داده نمیشه، که خودش که انجام نمیده، یه جورایی یاد میدن بهش، مثل منادل یا منادیل، مثل مندیل ها، دایره، ستاره، مربع، مستطیل، مثلث، بیضی شکل، حلزونی، انواع مندیل رو به طرف یاد میدن. توی این مندیل ها چه کار بکنی؟ اذن اینو مثلا جنا بهش میدن، یادش میدن، یا جلب رو بهش یاد میدن، یا کشف رو یاد میدن، یا استنزال رو یاد میدن، جمع الاخبار رو یاد میدن، استخبار الغائب رو یاد میدن، جابجایی اشیا و این داستان ها. یعنی عزیمت برحتی ها اینا رو میان بر همین کارهای کوچیک انجام میدن در اصل. خب در واقع اینا یه کارهای پیش و پا افتاده است تو ماورا. ولی شما بیا یه عارف بزرگی بشو، در راه خدا مسیرتو درست برو. اینا که سهله، چیزایی رو، اذنهایی به داده میشه که به خاطر اینکه یه انسان خودسازی هست، خودساخته هستی، هیچ جا نمیگی. اصلا کسی که به یه درجه میرسه نیاز نداره برای صحبت کردن با یه جنی بیاد یه عزیمتی رو انجام بده، احضار جن انجام بده، یه سری شکل ملک انجام بده. نه، اسمش رو صدا میکنه، اون جوابش میده، شروع میکنه صحبت کردن و سلام. به همین راحتی. برای اینکه بخواد یه جنی رو آزاد بکنه نیازی نداره این کارا رو انجام بده، اصلا نیازی به این کارا نداره. اذن داره، یه دستور میکنه، یعنی اذنشو میگه و اصلا اون در باز میشه به همین راحتی. ولی متاسفانه مردم نمیان تو فاز مسائل خدایی. چرا؟ چون مسائل خدایی دخالت تو زندگی انسانها رو نداره. متوجهین؟ ولی این عزیمت ها، احضار جن ها، اینا برای چیه؟ بخاطر دخالت تو زندگی مردم. فال برات بگیرن، خبر از طرف بهت بدن، میدونیم؟ جن بفرستن فلانی رو اذیت کنه، دعا بنویسن، دعای عشق و محبت و بازگشت معشوق و بستن شهوت و بستن زبان و باید چرت و پرتا. اینا همش مال دنیای انسانیه. ولی تو مباحث نور، تو مباحث سیر و سلوک عرفانی ما این چیزا رو نداریم. به خاطر همینه که اگر
طرف به قدرت‌هایی رسید ازشون استفاده نمیکنه و قدرت‌هایی که بهش داده میشه 1000 برابر 100 برابر بالاتر از این قدرت‌های بچگانیه که دعانویسا میان باش احضار و عزیمت و این داستانا انجام میدن. متوجهین؟ به همین مسئله. شما الان یه دعانویس که مدیوم باشه، یه جادوگر که مدیوم باشه، با یه عارفی که مدیوم باشه، بذار کنار هم دیگه. این دعانویسه اگه بخواد یه جنی رو صدا بده باید یه سری کارا انجام بده که اون جنه بیاد، ولی عارفه میگه فلانی سلام علیکم، میبینی اون جوابش داد بای صحبت میکنه به همین راحتیه. خب اینا خیلی فرقه. بعد این چون یه آدم عارفی بزرگی خود ساخته است تو زندگی های دیگران دخالت نمیکنه، جنای دیگه احترامشو نگه میدارن حتی اگه تاریکی باشن، چون میگن مثلا آدم درستیه. حالا صحبت میکنه سر هر چیزی، یا به توافق میرسن یا نمیرسن. ولی دعانویسا یا جادوگرا نه، میان از اشکال، از خون، از فلان، از لباس، از کلی ابزار استفاده میکنن که فقط یه جنه بیاد دو کلام باش حرف بزنن یا براشون یه کاری انجام بده. پس فرق بین این دو. برین اگر میخواین تو این داستانا وارد مباحث نورش بشین، نرین تو این بچه بازیاش لطفا. اگرم میخواین به کسی کمک بکنین مثلا درگیر ماوراس خوب بشه، از راه خداییش کمک کنین، نه از اسم چند تا شیاطین و اجنه و این داستانا رو میارید. متاسفانه باز مقصر خود مردم هستن. شما همین الان تو این اینستاگرام برو تو پیج دعانویسا کامنت ها رو بخون دیگه، ببین چه خبره. همه دنبال دعانویس خوب میگردن که چی، مثلا دوست دخترش رفته، دوست پسرش رفته، نمیدونم، همش همینه، برا رزق. کلا دو تا مبحث خیلی مهم دیگه، یکی رزقه، یکی محبتیه. این دو تا مسئله است. برو ببین در دکون دعانویسا ببین چه خبره. با خود دعانویسه نون برای خوردن نداره، 200 میلیون میگیره که یه دعای رزق برای تو درست کنه. خب 200 میلیون فیلمش میذارم، یه نفر رفته 200 میلیون داده، یه انگاشر علیکی میخره بازار به طرف میده و 200 میلیون هم پول میگیره و بعدش هم مسدودش میکنه. تموم شد رفت. که چی؟ مثلا رزقت خوب بشه. بعد خود دعانویسه همون 200 میلیون چون برکت نداره دیگه. اصلا موجودات تاریکی قطره چکونی پول میدن، این همیشه تو ذهنتون باشه. قطره چکونی به طرف پول میرسونن. این دعانویس از تو 200 میلیون رو گرفت، تا 200 میلیون رو خراب نکنه پول بعدی نمیاد. مشتری خوبی بیاد پول به دعانویس بده نیست فعلا دیگه. این همیشه بدونید. خب متاسفانه اول این که بریم سر کلیپی که دیدیم. خب شما با این دعوت عزیمتی که انجام دادی یه عفریت خیلی بزرگی رو آزاد کردی متاسفانه، و یه جورایی هم این عفریت یه جورایی توی نسلت خیلی پایین، مثلا شاید 10-12 نسل قبل از خودت این عفریت توی خاندان شما بوده کلا. خب یه نفر رو داشتین که مثلا خیلی تو ماورا دست می برده و با این عفریت دوست بوده و در اصل این عفریت یه جوری وراثتیه برای شما و شما آزادش کردی. این اصلا همون موقع زندان انداخته بودنش، ماورا گرفته بودنش، آزادش کردی. کاری هم بات نداره. خب کاری بات نداره چون یه عقیق زدی حسارم شدی که هیچ دیگه، اون دیگه اصلا طرفت نمیاد، مسئلهش تموم شده و کاری هم بات نداره. اون آزادیش خیلی براش مهمتر بود. حالا چون اینکه آزادش کردی شاید یه چند تا کار برات انجام میداده که حالا اون موقع درخواستی بهش نداده بودی، که اگه درخواست میدادی باز گناه بود، مباحث تاریکیه. و رفته سر خونه زندگیش دیگه. او الان خوشحاله، میدونی، بعد از هزاران سال آزاد شده و هیچ
اون که هیچ، ما کاری باش نداریم چون اون با تو کاری نداره، بهت وصل نشده. اینا خیلی قویان، اگر وصل میشد بهت دور از جونت، دور از جونت، دور از جونت، انشالله که همیشه زنده باشی، سلامت باشی، هم خودت هم خانوادت. ولی اگر این افریت به بند اتصالت وصل میشد، مطمئن باش کمترین بیماری که میگرفتی دور از جون مثلا سرطان بود و اصلا به 4-5 سال نمیموندی. میدونیم دور از جونت. کلی میگم همه بدونید اینا موجودات باستانی خاصن، فرق میکنن، به خاطر همین وصل نمیشن اصلا خودشون، آزادیش براش خیلی مهمتره. اون که هیچ، اون تو کلام باید صحبت میکنیم میره که دیگه هیچ وقتم نیاد، چون حسارم عقیقه زدی حسارم شدی، اصلا نگران اون نباش. ولی خب گفتی که صدقه و اینا میدادی، خب خیلی خوبه. صدقه‌ای که میدی این و توبه و صدقه و این چیزا همین باعث میشه مسائل بسته بشه. مورد بعدی که داشتی رو، شما به هر حال خانه‌ها یه سری دعا گرفتی، خب دعا گرفته بودی و این دعاها هر کدوم موکلای خودشونو دارن. خب اینا رو انداختی تو آب جاری. دعایی که وقتی میفته توی آب جاری، آب مسئلهش با چند تا 3 عنصر دیگه فرق میکنه. آب در همه دنیاهای ماورا هست، در همه عالم آب وجود داره. شاید تو بعضی از دنیاها خاک نباشه، دنیاهای موازی، ولی آب هست، آب همه جا هست و خیلی مهمه. شما وقتی یه دعایی رو توی آب میندازین، این آب این دعا رو پاک میکنه به مرور و هی میشوره از بین که میره. وقتی از بین بره، اون موکل دعا که تو حصار گیر کرده که این طلسم انجام بده، اونم آزاد میشه میره. و خدا رو 1000 مرتبه شکر عقیقه رو زدی برا خودت. این عقیقه‌ای که زدی، این طلسمات هم همه باطل شده، خدا رو شکر، اونا مشکلی نداره. مورد بعدی که من گفتم توضیح بدم، این جنه است که خانومه که دیدیش، این ام صبیانه در است. و یه چیز جالب بهتون بگم دوستان، ام صبیانا خیلی هاشون هستن، اصلا خوشگل هم هستن. ما به این شکل میبینیمش یا به این شکل خودشونو به ما نشون میدن. خیلی هاشون هم هست در از زشتن، خودشونو میان خوشگل نشون میدن. این مسئله رو همیشه یادتون باشه. ببین خیلی از جنایی که ما توی دنیای انسانی بهشون میگیم عجوزه، اصلا تو دنیای خودشون جوونن، عجوزه نیستن. ببخشین گوشیم زنگ میخوره، جوون هستن. خب ما این شکلی میبینیمشون یا خودشونو این شکلی به انسانها نشون میدن. و این ام صبیان بوده. قبیله هم که گفتی رفتی قبیلهشون همه زن بوده، بله ام صبیان ها معمولا به این شکل زندگی میکنن و اگه مرد توی قبیلشون باشه خیلی کمه. البته ام صبیان هایی که قبیله‌ای زندگی میکنن، خب خیلی هاشون تو قبایل دیگه هم. مثلا اکثر قبایل مثلا میبینی 10 تا 20 تا 5 تا ام صبیان توشون هست، دارن زندگی میکنن، قوی هم هستن. ولی داریم یه سری طوایفی داریم فقط ام صبیانن. حالا نهایت یه افریت یا 2 افریت توشونه که اونا هم جوون هستن، بزرگتر که میشن از قبیله میندازنشون بیرون و پادشاهشون هم خیلی قدرتمنده خیلی. و این خانمی که میبینی جن وراستیت ام صبیانه، این از کودکی پیشت بوده. و یه نکته دیگه، یه جن کوتوله هم هست، البته الان نیستش، من ندیدم. اینم توی بچگی فکر میکنم مریض شده بودی یا حالا مثلا زیاد گریه میکردی، خب بچه بودی، یعنی میگم مثلا زیر 15 سال اینجوری، یه دعا برات گرفته بودن برای سلامتی تو اینا. این کوتوله مال اون بوده که تا زمان عقیقت هم بوده. وقتی عقیقه انجام دادی کلن تموم شده مسئلهش، حصار شدی از اینا. ولی ام صبیانه هنوز هستش. حالا توضیح میدم. بذار بگم ام صبیانه به خاطر هرزایی که گذاشتی نمیتونه نزدیک بشه، ولی هنوز هستش متاسفانه. که اگه بتونی یه دونه عقیقه بزنی خیلی عالیه. اگه بتونی یه عقیقه دیگه بزنی فوق العاده است. اگرم نمیخوای که نه، همیشه هرزتو داشته باش و همیشه هم رقعه شعری گوش بده.
سعی کن 40 روزتو تکمیل کنی رو گوش دادن رقیه شعری. دستت هم که درد میکنه ماوراییه، دستت ماورایی درد میکنه. من حاضرم یه لایو بذارم باد، البته ولش کن، چون خاناخات شما ما هر کاری هم بکنیم باز حرف و حدیث برامون در میارن. یعنی توی لایو برات قرآن میخوندم، رقیه شعری میخوندم، همون دستت که درد میکرد خوب بشه که خودت هم تعجب کنی، ولی نمیخوام ولش کن. همون رقیه شعری رو گوش که حالت خوب میشه. و باز میگم بهتره که یه دونه عقیقه برای خودت بزنی به خاطر جن وراثتی، چون مشکلاتت خیلی زیاد بوده. با عقیقه اول در اصل اونا رو حل کردی، یعنی دعاهایی که گرفتی، طلسماتی که گرفتی، اینا حل شده. خب اونا باطل شدن، حل شدن، اینا تمام. اون جنی که آزاد کردی از طریق آینه پورتال خیلی قویه، با آینه اصلا نباید هیچ کار انجام بدید، هیچ کاری انجام ندید، خیلی خطرناکه. لطفا اگه اون آینه هم تو خونته ببر بیرون بشکنش، بیرون از خونت بشکنش. احتمال داره زمانی که آینه رو میشکنی بعدش بدن درد بدی بگیری. 2 تا تخم مرغ تو دست، چشماتو ببند، رقیه شعری رو 2 بار گوش بده، تخم مرغا رو بنداز، بعد از آینهش که شکندی این کارو بکن حتما. اون مسئله، خب اون جن بزرگه افریته که اصلا کاری باهات نداره، هیچ کاری باهات نداره، به تن وصل نشده، هیچ عقیقه اول تأثیری رو اون مسئله اون نداشته. فقط بحث دریچه است که باید آینه رو ببری بیرون خونه، اون اصلا هیچ کاری باهات نداره. خب یه مورد دیگه صحبت کردی، پس یه عقیقه بزن برای مسئله وراثتیت، برای این جنه اگه دوست داری. اگرم نه که همین هرزا رو ادامه بده، هرزاتو داشته باش، هرز واقعا قویه. ببینین دوستان عزیز، الان این کلیپ دوستمون رو یه چندین بار نگاه بکنیم، ببینین هرز چطور این آدم رو نجات داد. کسی که جن وراثتی داره، احضار جن انجام داده، احضار انجام داده که یه افریت باستانی آزاد کرده. به خدا خیلی ها نمیدونن من چی میگم، فقط میگیم افریت باستانی. این افریت یک قدرتی داره خطرناکه. این از اون احضار هندی انجام داده، خب اسم الهه هندی رو می آورده، یه احضار اون بوده. خوشبختانه اون جن نیاورده بوده، فقط دریچه باز شده که با عقیقه اولت اون رفع شده و کلی طلسم و دعا و لوح و این چیزات گرفته. خب این آدم با یه عقیقه مسئلهش حل شده، این آدم با هرز مسئلهش حل شده. کسانی که میگین هرز میذارم اینجور میشم اونجور میشم، یه آدم زندهش هست. بعد از اینم با هرز ادامه بدی باز این جن وراثتیت نمیاد. ولی نکته، این جن وراثتیت، این خانومه یک سری سحر و طلسمات یا وردای ماورایی برای شما و همسرتون خونده و اگر باطل نشده به خاطری که این حقیقت شامل اون نمی شده. متوجهی؟ به خاطر همین میگم یه عقیقه باید بزنی برای وراثتیت، هم جن وراثتیت بره، حصار بشه، تموم شه. نیازی نیست کشته بشه، چون عاشق نیست، مثلا چیزی که کشته بشه. حالا بستگی داره اون موقع عقیقه رو کی بخواد بزنه. خب یه مورد بعد، سحر و جادوهایی که تو ماورا برات زده، وردایی که تو گوش خودت و خانمت خونده، اینا باطل نشده. به خاطر همین اون مسئله قهری و اینا اتفاق افتاده. انشالله درست میشه، نگران نباش. حالا یه دستور ببین 40 روز از همین جایی که کلیپمو میبینی از فردا شروع میکنی، نیت میکنی 40 روز رقیه شعری رو گوش میدی، روزی 1 بار با هنسفری گوش میدی، چشماتو میبندی. خب بعد 40 روز همین رقیه شعری باید تو خونه پخش بشه، چون اماره مکانم داری. حالا از با عقیقه‌ای که زدی و هرزایی که داری، اماره مکانت خودشون رو جمع جور کردن. متاسفانه اکثر خونه هایی که توی حالا اروپا مخصوصا یه سری کشوراش هست، این خونه ها اکثرا حجاب ندارن، یعنی حصار ندارن، با خاطر اتفاقاتی که توشون میفته و اینا. حالا قبلا در موردش صحبت کردم، اکثرا اینا ندارن. ولی این هرز و حجابایی که آوردی حصار برات درست کرده.
خدا رو شکر. نمکی که ریختی ها، گفتم یه روش پاکسازی نمک بهتون یاد میدم. دعواها مشاجره ها توی خونه همه زیر سر اجنه وراثتیت بوده. داداشت هم که تو کامنت گفتم قضیهشو، آینه جن توی زندان فریت، اینا رو من نوت برداری کردم یکی ببینه از قلم نیفته. همین، فقط یه عقیقه دیگه میخوای، ولی کاش جوری بود من میتونستم برات عقیقه تو بزنم. خب مشاجره و اینا همه زیر سر جن وراثتیته. ها، گفتم یه روش پاکسازی یاد بدیم به همه دوستان توی خونه. خیلی هم طولانی شد کلیپمون. خونه هایی که خیلی سنگین هستن با این روشی که میگم میتونی یه پاکسازی خوبی انجام بدید. ببین دوستان، صبح که هوا روشن میشه، مثلا ساعت 7 صبح خواب بیدار میشی، تمام کنجای خونه، هر جایی که 2 دیوار به هم وصله، کنج، خب یه قاشق چایخوری نمک میریزی رو زمین، قالی و اینا نباشه لطفا. اگه قالیه، قالی رو تا کن رو زمین ریخته بشه، تمام کنجای خونه، حال اتاقا همه. خب تا قبل از غروب، مثلا اگر ساعت 7 بعد از ظهر اذان میگه، شما باید 5 بعد از ظهر، خب یعنی 7 غروب دیگه اذان میگه، شما ساعت 5 ببین، قبل اینکه هوا بخواد تاریک بشه، بخواد گرگومیش بشه، بخوایم بریم تو غروبی، خب این نمکا رو با جارو میکنی، میبری بیرون خونه میریزی. متوجه؟ 3 روز الی 7 روز این کار رو انجام میدی. این باعث میشه خونه حصار بشه. هر روز صبح نمک رو میریزی سر 1 ساعت، بعد از ظهر سر 1 ساعت قبل از غروب نمک رو دست به نمکه نمیزنی ها، جارو میکنی، میریزی توی پلاستیک، ببر بیرون بریز. تو آشغالی نمیریزی، تو حیاط خونه نمیریزی، در خونت نمیریزی، وسط خیابونم که مردم راه میرن یا ماشین رد میشه نمیریزی، میبری یه کنار کنجه مثلا دیواری جایی میریزی. اگر یه زمین خالی و بازی سبخیه، حالا سبخ ما خوزستانی ها میگیم سبخ، مثل یه تیکه زمین باز، مثل بیابون مانند، مثل یه جایی که مثلا 2 تا 3 تا خونه ساخته نشده، اینجا نمکا رو میریزی. حالا 3 الی 7 روز، بسته که داره اون خونه چقدر سنگین باشه. و تو این 3-7 روزی که این کار رو داری انجام میدی، خب زمانی که داری نمکا رو میذاری، رقعه شرعی که خودم خوندم و هر کدومش فرقی نمیکنه، بهترین رقعه شرعی آخریه که گذاشتم باشه، پخش میکنی توی خونه. خب بعد از ظهر که داری نمکا رو جمع میکنی، دوباره رقعه شرعی رو پخش میکنی همزمان، همونجور هم نمکات رو جمع میکنی. دستت به نمکا نخوره، باز دارم میگم دستت به نمکا نخوره. بعدش نیت میکنی، میگی 3 روز برای پاکسازی خونه و حصار خونه، یا 5 روز یا 7 روز برای حصار و پاکسازی خونه. خواهشاً دیگه بیشتر 7 روز نشه. اول نیت میکنی، خب 3 روز یا 5 روز یا 7 روزت که تمام شد، آخرین روز حتما باید صدقه بدی، حتما باید کرامت کارو تو بدی. میتونه یه غذا باشه، میتونه یه ساندویچ باشه، یه نون باشه، شیرینی باشه. حالا اگر نداری یه دونه شیرینی، اگر داری یه بسته شیرینی های کوچولویی که تو سوپرمارکت ها هست بگیر پخش کن. هم به همین نیت ها. روز اول میگی من اسم مادرم نمیاری، 3 روز دستور عمل شیخ کاوه رو انجام میدم برای پاکسازی و حصار منزلم. و روز سوم مثلا یه بسته خرما پخش میکنم، همه چی رو مشخص میگی، استارتشو میزنی. نمکا فرقی نمیکنه، نمک دریا باشه، نمک صورتی باشه، هر نمکی باشه فرق نمیکنه. نمکا رو که داری میریزی رقعه شرعی پخش میشه. بعد از ظهر نمکا رو که داری جمع میکنی، جارو میکنی، میریزی، رقعه شرعی هم باید پخشه. احیانا اگر دستت به نمکا خورد اشکال نداره، کارتو انجام بده، نمکا رو ببر بیرون بریز. برگشتی خونه دستتو یا با گلاب بشور، مثلا گلاب بریز دستتو با گلاب بشور،
یا دستت خیس کن، نمک به پاش روش، با نمک اینطوری چی کن، بعد زیر آب بگیر بشور که سنگینی سیاهی وارد نشه. اینم این روش. انشالله که موفق باشین عزیزان من، قربونتون برم. هر کسی که اذیت مشکل ماورایی داره باید حرز داشته باشه و لطفاً خواهشاً حرزتون رو خودتون ننویسین، چون سنگین هستی. وقتی بنویسی اون سنگینی رو انتقال میدی و تأثیر چنان تأثیری رود نداره، تأثیر شاید 2 روز 3 روزه باشه. حرز قرآنیه، حرز اشکال و مشکال نباید داشته باشه. بهترین حرزی که من توصیه میکنم حرز جامع یا همون حجاب جامع است و حرز امام علی. بهترین بازوبند 60 قاف گردنی میندازی، فوق العاده است. عبیدجانه برای توی خونه است. عبیدجانه رو لطفاً توی گردنتون یا بازوتون نذارین دوستان. عبیدجانه زیر سرتون نذارید. عبیدجانه باید تو اتاق یا حالا پشت در ورودی خونه، معمولا پشت در ورودی اتاق بذارین یا واحدتون که آدم رفت آمد دارین. مثلا یه کاغذی اندازه این، یه تابلوی کاغذی اینو بچسبونین رو در، هرزا رو پشتش بذارید، اینجوری پشتش بذارید، دیدنشه کسی هم نمیبینه. هست مثلا چارقل هست کوچولو تو برچسبی باریک هست، تو بازار میفروشن. این کارا میتونین انجام بدین. انشالله موفق باشین. دوست عزیزم شما یه عقیقه نیاز داری، اگه دوست هر وقت تونستی برای خودت بزن. این مسئله وراثتیت حل شه، مسئله وردا و سحرایی که تو ماورای این خانم برازده اینا باطل بشه. زندگیت هم به هر حال یه نحسی افتاده دیگه، این نحسیه برطرف شه. انشالله خانمت هم برگرده با امید خدا. اگه بتونی به 5 تا یتیم واقعا یتیم باشن، حالا اگه 5 تا هم نتونستی 2 تا، خب به خانوادت بگو، ولی مبلغشو خودت باید بدی. به خانوادت بگو 2 تا یتیم یا 5 تا یتیم، واقعا یتیم باشه، خب بچه سالم باشه دیگه فوق العاده است. به این 2 تا یه جوری دلشون رو خوش کن. حالا اگه مدرسه میرن یه کیف براشون بخر، نمیدونم دفتری براشون بخر، اسباب بازی براشون بخر. این کار انجام بده. این کار انجام بدی قول بهت میدم خانمت برمیگرده، حتی اگه عقیقه هم نزدی. انشالله که موفق باشین. خدا پشت و پناهتون باشه. مرسی که ما رو تحمل کردیم. ممنون همه دوستان که تجربیاتشون رو میفرستن. فقط یه نکته اساسی عزیزان، موقعی که میخواین فیلم بگیرین خواهش میکنم، التماس میکنم ازتون، در و پنجره رو ببندین، دورتون رو خلوت کنین، صدا نیاد. حالا ما تجربیات بسیار عالی دوستان فرستادن، ولی اینقدر سر صدا زیاده. سر صدای سنگ ژت داره میاد، سر و صدای مثلا بچه‌ها تو خونه دارن دعوا میکنن وسط فیلم. 2 تا بچه کوچیک افتادن به جون همدیگه، دارن همدیگه رو میزنن وسط فیلم. بعد مثلا پدر داره صحبت میکنه. اینجوری نباشه تو رو خدا. حیفه. بشینین بذارین هم مردم استفاده بکنن، همین که حداقل بتونیم یه کمکی هم ما هرچی در توانمون هست براتون انجام بدیم. خدا پشت و پناهتون. علی یادتون.